سلام، توی این آموزش میریم سراغ این که چطوری ما بتونیم عددی که این پایین میبینید رو اضافه کنیم توی فیلترمون، به اصطلاح پیکر یو آی رو اضافه کنیم، و این میبینید که کلمات عوض میشه با این عددی که ما عوض میکنیم. همچنین چطوری با تپ اسکرین کردن و لمس صفحه ما کلمات رو عوض کنیم، و در ادامه یاد میدیم که چطوری این اسلایدر کنار رو بیاریم که وقتی این اسلایدر رو کم و زیاد میکنیم اون پررنگ و کم رنگ بودن کلمه یا هر تصویری که ما داریم اعمال بشه، و میبینید که الان من رنگش رو کم کم میکنم و اینجا پررنگ میکنم. بریم سراغ آموزش. خب، همونطور که توی ویدیو دیدید ما میخوایم بررسی کنیم که چطوری با تغییر این شماره های پایین، پیکر این پایین و اضافه کردن این عددا بتونیم که حالا اون فیلترمون رو نوشته، متنش، عکسش یا هر چیزی که هست تغییر بدیم، و حتی چجوری با لمس کردن صفحه گوشی اون متن رو تغییر بدیم. و اون اسلایدر کنارم که من نمیتونم توی برنامه نشون بدم، به خاطر همین اصلا اون ویدیو رو جداگونه گرفتم که چطوری با اسلایدر این میزان پررنگ و کم رنگ بودن حالا اون تصویر، عکس یا متنمون رو کم و زیاد کنیم. این پیکر و این اسلایدر و این تپ اسکرین خیلی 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 مهمه. اگه شما بخواید فیلتر اینستاگرام درست کنید، حتما باید این تکنیک رو بلد باشید و دست شما رو خیلی بازتر میکنه. یعنی اگه قرار باشه مثلا یه سری متن یا نوشته شما توی فیلتر استفاده کنید، با این عددهایی که تا 10 تا بدون نیاز به هیچی برنامه نویسی با خود برنامه میتونید اضافه کنید، میتونید گزینه‌ها و آپشناتون رو تا حد خیلی زیادی بالا ببرید. پس ما این سه تا تکنیک رو بررسی میکنیم و من سعی میکنم که توی آموزش‌های آینده و فیلترهایی که بعداً درست بکنم بهتون نشون بدم چطوری این تکنیک‌ها رو حالا با هم ترکیب کنیم و یه فیلتر خیلی مثلا بزرگ درست کنیم، یه فیلتر با خیلی آپشن‌های خیلی زیادی درست کنیم. پس ما میریم این دونه دونه این تکنیک‌ها که فوق‌العاده راحت هم هست رو با هم بررسی میکنیم، و مثل همیشه یه صفحه کاملاً سفید و یه پروژه کاملاً سفید رو باز می‌کنیم. خب، قبل از هر چیزی ما متریالمون اضافه میکنیم، یعنی ما سه تا کلمه رو میخوایم استفاده کنیم اینجا، و اون پایین هم چون میخوایم یه سری عدد بیاد، سه تا تصویر عدد رو از قبل من آماده کردم، اونا رو اضافه میکنم. همونطور که گفتم قبلا میتونید درگ کنید بکشید تو برنامه یا اینجا فروم کامپیوتر رو بزنید و اضافه کنید. خب، من دونه دونه فایلامو اینجا اضافه کردم. اولین کاری که میکنم اینجا کامپرشنشو همه رو میکنم نان توی هر سه تا مورد، و اینجا میبینید این 1 2 3 عددامه و این همون کلماتی است که میخوام استفاده کنم. این بالا در اصل شو پچ ادیتور رو میزنم تا اون پنلی که حالا من میتونم دستور رو بنویسم بیاره. اولین کاری که میکنم پیکر رو انتخاب میکنم، پیکر یو آی. اینجا ویزیبل رو میزنم که برام نمایش داده بشه. خیلی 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 ساده اولین کار اینه که من این سه تا عددی که میخوام اون پایین بیاد و تصویرشو من قبلا درست کردم و حتما هم اینجا نو کامپرشنش کردم، چون اگه نو کامپرشن نکنم اینجا کار نمیکنه، اینا رو درگ میکنم و میکشم توی اینجا پچ ادیتورم. دونه دونه این عددا رو وصل میکنم، شماره 1 رو وصل میکنم به اولی، میبینم که اینجا ظاهر میشه. 2 رو وصل میکنم به دومی و میبینم که بازم اینجا ظاهر میشه. و 3 رو وصل میکنم به سومی که میبینم عدد 3 هم میاد. حالا من اینو اینجا قشنگ مرتب و منظم هم میکنم. همونطور که میبینید به تعداد عدد حالا اینجا 10 تا داره. البته شما میتونید با برنامه نویسی اینو بالاتر از 10 تا ببرید. این اولین کار. پس این شد پیکر یو آی. حالا من میخوام چیکار کنم؟ حالا من میخوام این نوشته هام به ترتیب 1 2 3، یعنی وقتی من میکنم 2 3، مثلا از کلمه خیال عوض شه به عشق، از کلمه عشق عوض شه به خاطره. برای این باید چیکار کنم؟ اول از همه اینجا من یه رکتنگل درست میکنم که خودش اوتوماتیک میره زیر مجموعه کنواس، و اینجا رکتنگلمو میام تمام صفحه میکنم، اینجا مجددا تمام صفحه میکنم، اینجا متریال پلاس رو میزنم، اینجا برام یک متریال میسازه که اینا رو ما قبلا همه رو توی آموزشامون بررسی کردیم. من دیگه اینا رو خیلی توضیح نمیدم، اینو میذارم شماره 1. همین رکتنگلی که درست کردم و فول صفحه‌ش هم کردم، همینو داپلیکیت میکنم، یه بار دیگه هم داپلیکیت میکنم چون من سه تا کلمه دارم. همین اولی رو میذارم 01، اینو میذارم 02 و اینم میذارم 03. عدد رو حتما انتخاب کنید، اسمشو عوض کنید که وقتی کارتون، گفتم پروژهتون سنگین میشه، به اشتباه نیافتید. اینجا برای این یه متریال جداگونه میسازم، برای شماره 3 هم یه متریال
جداگونه ایجاد میکنم. اینجا دوباره متریال هم میکنم 0,2 و اینجا هم متریال هم میکنم 0,3. الان من 3 تا متریال دارم، هر 3 تا متریال هم رو سلکت میکنم و این بالا از استاندارد میبرم روی فلت، کاری که همیشه باید انجام بدم. اینجا متریال شماره 1 رو میبرم برای دیریم، متریال شماره 2 رو میبرم برای اون کلمه لابی که نوشتم و متریال شماره 3 رو میبرم روی میموری و میبینیم که هر سه تا کلمه ای که من اینجا الان اضافه کردم هر سه تاش اینجا روی هم اومده. اینجا حالا اگه من رکتنگلار رو انتخاب کنم و هر کدومو اینجا خاموش کنم، اینجا کلا خاموش میشه. حالا این میشه خاطره من. حالا من اگه خاطره رو خاموش کنم اون یکی روشن کنم میشه عشق. ولی من حالا سه تاشو روشن میکنم و یه کاری میکنم که اینا با این پیکر عوض شه. الان شماره 1 همه رو داره نشون میده، شماره 2 هم نشون میده، شماره 3 هم هر سه تاشو نشون میده. من میخوام یه کاری کنم که هر کدوم از اینا فقط یک کلمه رو نشون بده. اینجا چیکار میکنم؟ خیلی ساده میام مینویسم equal exactly، مینویسم equal exactly. بعد همینو دوباره میتونم کپی پیست کنم به همین حالت و سه تا ازش درست کنم، چون من گفتم سه تا کلمه دارم و از اینا دوباره هر کدوم وصل کنم به هر کدوم از اینا. فقط نکته ای که داره، خب این شمارش میشه 0، همیشه از 0 1 شروع میشه، این یکی میشه 1 و این یکی هم میشه 2 که با هم قاطی نشن و روی هم نیفتن. کار دیگه که میکنم باز خیلی ساده است، اینجا کلیک میکنم روی این رکتنگل 0 1م، ویزیبل رو میزنم و میام روی اولی قرارش میدم. دوباره دومی رو میزنم، این گوشه سمت راست ویزیبل رو میزنم و میام روی دومی میذارم. سومی رو میزنم، ویزیبل رو میزنم و اینم میذارم روی سومی. فقط کافیه که اینجا یه رفرش بکنم و میبینیم که الان فقط کلمه خیال برای اولی دارم، فقط کلمه عشق برای دومی دارم و فقط کلمه خاطره رو برای پیکر سومی دارم. خب در مجموع دید که این فوق العاده کار ساده ایه. شما خیلی راحت حالا میتونید تصویر باشه، میتونید شکل باشه، میتونید نمیدونم هر مدل متنی که دارید، تصویری که دارید، یا میتونه لاتای رنگی باشه، هر چیزی که دارید اینجا بیاید. گفتم تا 10 تا آپشن رو خیلی راحت میتونید اینجا اضافه کنید. یعنی مگه به جای 1 تا 10 هم داشتم میتونستم دونه دونه اضافه کنم و از این سمت هم کلمه هامو اضافه کنم. این پس خیلی ساده. حالا ما میخوایم چیکار کنیم؟ میخوایم به جای اینکه این 1 2 3 باشه، یه کاری کنیم که وقتی روی صفحه تپ میکنیم اینا عوض شه. الان وقتی تپ اسکرین میکنیم این اتفاق نمیفته. خیلی خیلی ساده، فقط کافیه که ما به جای این پیکر یو آر اینو کلا پاک کنیم، چون ما این ایکوال اگزکتلی رو مجددا لازم داریم. خب حالا من میتونم همه رو پاک کنم، از اول درست کنم، ولی چون خیلی ساده است همینجا براتون توضیح میدم. ما این پیکرمون رو پاک میکنیم، این عددامون رو پاک میکنیم، اینا رو لازم نداریم. اینجا کلیک راست میکنیم روی این پنل، مینویسیم اسکرین تپ، اسکرین تپ رو اضافه میکنیم، از اسکرین تپ میکشیم یک کاونتر اضافه میکنیم. اینجا کاونترمون زده 5 تا آپشن داره، ما 3 تا برامون کافیه. بعد همینا رو دوباره وصل میکنیم به equal exactly equal exactly و equal exactly. دوباره یه رفرش میکنیم اینجا. حالا وقتی ما روی صفحه تپ میکنیم میبینیم که خیلی ساده اینا عوض میشه به همین سادگی. یعنی به جای اینکه عدد اون پایین بیاریم پیکر داشته باشیم یا آپشن پیکر داشته باشیم اون عدد عوض شه اون پایین، حالا با تپ اسکرین داریم خیلی راحت همه رو عوض میکنیم. پس شد چی؟ یه اسکرین تپ اضافه میکنیم، اسکرین تپمون رو میزنیم به کاونتر. فقط اینجا حواسمون باشه وقتی ما 3 تا آپشن داریم ماکسیممون 3 تا باشه. اگه مثلا من اینو بکنم 2 تا، مثلا بکنم 1، میبینید هیچ کدومو عوض نمیکنه. اگه بکنم 2 تا فقط تا دومی میره و یکی از نوشته هام از دست میدم، فقط خیال و عشق میره. ولی وقتی میکنم 3 تا هر 3 تا رو برای من نشون میده. و وقتی اینجا من تپ میکنم میبینید وقتی این نخه به اصطلاح پررنگ تر میشه، یعنی روی اون هستیم ما الان. دوباره که تپ اسکرین میکنم یعنی میام روی یکی سومی. یعنی اگه یه جا دید کارتون اشکال داره، خواستی ببینید چرا مثلا این هیچی تصویر نیفتاده، وقتی اینجا تپ اسکرین میکنید یا حتی توی همون مورد قبلی اون نخی که پررنگ تر میشه اون در اصل اونیه که الان شما دارید ازش استفاده میکنید و میتونید اینطوری حالا اگه اشکالی هم داره کارتون اشکالاشو بهتر متوجه شید و برطرف شید.
خب اینم از این. حالا ما میخوایم یه کار دیگه هم بکنیم، میخوایم همون اسلایدری که قبلا گفتیم این گوشه بیاریم و با بالا و پایین کردن اسلایدر این کلممون اینجا حالا تصویرمون یا هر چیزی که داریم کم رنگتر و پر رنگتر میشه. برای این کار ما اینجا دوباره یک کلیک راست میکنیم، میزنیم سلایدر یو آی، خیلی خیلی ساده طبیعتاً ویزیبل رو میزنیم. این استارت ولیومون 0 0 من توضیح میدم در مورد این، اول کل کار انجام بدیم. اینجا می نویسیم ملتیپلای، ما سه تا دوباره مورد داریم، سه تا کلمه داریم، پس سه تا از این ملتیپلای لازم داریم. من اینا رو کپی پیست میکنم، خیلی ساده وصل میکنم اینجا، خیلی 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 ساده. کار دیگه که میکنم چیه، من این سه تا کلمه رو دریم و اینجا اضافه میکنم، وصل میکنم به اولی، لاو اضافه میکنم، وصل میکنم به دومی، و مموری اضافه میکنم، وصل میکنم به سوم. حالا من اینم ببرم بالاتر که با اون دستورهای قبلیمون تداخل نداشته باشه، خیلی برای اینکه شما راحت تر ببینین. اینم میارم بالاتر بزرگتر شه. پس من اون کلمه اولی رو بس کردم به اولی، دومی رو بس کردم به دومی، سومی رو بس کردم سومی. از اسلایدرمون وصل میکنیم به فلش بالای هر کدوم از این ملتیپلای، و از اون کلممون و این باکس نارنجی رو وصل میکنیم به سکند ولیو و فلش های دومش. حالا ما اینجا دوباره فقط حواستون باشه، مثلا اینجا من متریال 01م، همونطور که اینجا میبینید دریمه، خب، و اینجا دریمم به اولی وصل کردم، در نتیجه اینا رو باید هر کدوم به خودشون متصل کنم تا جواب نهایی رو بگیرم. حالا من این ستا رو، هر ستاشو میتونم سلکت کنم، این گوشه سمت راست تکسچر رو میزنم و ستا باکس زرد رنگ برای من میاره، دیفیوز تکسچر 1، 2 و 3. اولی که همون دریم باشه رو وصل میکنم آوتپوتش رو به دیفیوز 1، دومی رو وصل میکنم به دیفیوز 2 و سومی رو وصل میکنم به دیفیوز 3. گفتم حواستون باشه چون من متریال یکم دریمه، دریم رو به ملتیپلای خودش وصل میکنم، یعنی این اولی رو وصل نمیکنم اشتباهی به یک. حالا همونطور که میبینید این کلا رفت. چرا؟ چون ما استارت ولیومون 0 0، یعنی میگیم که از 0 شروع کن. اگه بذاریم از 1، یعنی از پررنگ ترین حالت، میبینید الان اومد، من اینو یکم بزرگترش کنم، از پررنگ ترین حالت. اگه مثلا من بذارم نیم، میذارمش نیم، میبینید که کم رنگ تر شد. اگه بذارمش مثلا 9 دهم، میبینیم که یکم پررنگ تر شد. بذارمش 7 دهم، باز یکم کم رنگ تر میشه. طبیعتا شما معمولا به نظر من از 1 یا حداقل یکم پایین تر شروع کنید، چون اگه از 0 و 0 شروع کنید که خب اون کسی که میخواد از فیلتر شما استفاده کنه شاید اصلا متوجه نشه که فیلترتون چی داره، ولی وقتی از 1 شروع کنین و اون اسلایدر کنارش بیاد خودش متوجه میشه که میتونه کمش کنه. ولی حتما سعی کنید که استارت ولیتون از 1 یا نهایتا از نیم باشه، از 0 نباشه، که خب اصلا شاید طرف متوجه نشه که شما نوشته دارید، متن دارید، اصلا این فیلتر چی هست. بازم میبینیم الان با تپ اسکرین عوض میشه، من توی گوشی بهتون نشون دادم الان یه اسلایدر این کنار میاد وقتی شما این فیلتر رو تایید میکنید یا حتی وقتی میفرستید روی گوشیتون میخواید امتحان کنید. پس دیدیم که خیلی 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 ساده بود. یه بار دیگه این اسلایدر رو با هم دیگه میبینیم. این پایین هم دیدیم که چجوری با تپ اسکرین کانتر و با سه تا ایکوال اگزکتلی تونستیم یه کاری بکنیم که با لمس کردن صفحه گوشی متنمون عوض شه. حالا اگه خواستیم ببریمش روی پیکر، دوباره خیلی ساده، این دوتا رو پاک میکنیم، یه پیکر اضافه میکنیم و این عددا رو میایم بهش متصل میکنیم و تبدیل میشه به پیکر، و اونم خیلی خیلی ساده است. این یه تکنیکی بود که بسیار بسیار مهمه، در این حال به نظرم خیلی ساده هم باشه، و با ترکیب این تکنیک شما میتونید هم پیکر داشته باشید. من اول تو ویدیو توضیح دادم، ویدیوهای من طوری بود که اون اوله هم 1 2 3 داشت، هم در این حال at the same time تپ اسکرین هم داشت. اینو من سعی میکنم توی ویدیو آینده کامل ترش توضیح بدم که چجوری شما همین پایین عدد رو داشته باشید، هم با تپ اسکرین عوض شه، هم اسلایدر هم که خب طبیعتا کنارش دارید. اینو 100% توضیح میدم توی ویدیو کامل تر که میخوام حالا روزهای هفته رو بگم، یا اینکه چجوری مثلا فیلتر شعر رو یا همین کلمات رو بسازید. اما این پیکر اسلایدر و این تپ اسکرین تکنیک خودتون باید بدونید، چون توی خیلی فیلترهای متفاوت هر کدومش رو میتونید جداگونه استفاده کنید یا ترکیبش رو با هم استفاده کنید. امیدوارم از این ویدیو لذت برده باشید. قبلا ویدیوهای درست کردم که چطوری فیلترتون رو سابمیت کنید و یا حتی چند مدل
سبکای مختلف فیلتر درست کردن رو بهتون گفتم که این لینکاشو این بالا میتونید ببینید. فراموش نکنید که حتما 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 چنل منو سابسکرایب کنید. اگر دوست داشتید این ویدیوها رو لایک کنید، با دوستاتون به اشتراک بذارید. هر سوالی هم داشتید من توی کامنت های همین ویدیوها سعی میکنم در اولین فرصت بهش جواب بدم. با من کیپ این تاچ باشید تا ویدیوی بعدی.